وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و گرامی، در خدمت شما هستم از یکی دیگر از قسمت‌های برنامه راهنمود سنت. بینندگان عزیز و گرامی، در برنامه گذشته در مورد احکام و مسائل کوتاه درباره انواع سوگند صحبت کردیم. سوگند لغو و سوگند غموس، به هر کدام مثال‌های و احکامش را همچنان بیان نمودیم که دارای چه احکامی است و تعاریفش چیست. در این برنامه می‌خواهیم ان شاء الله به شرح یکی دیگر از انواع قسم که قسم منعقده یا سوگند منعقده هست صحبت‌های داشته باشیم. سوگند منعقده اولا تعریفش این نوع قسمیه که شخص برای انجام، توجه داشته باشین، شخصی برای انجام یا دوری از فعل قسم میخوره و در این قسم خود قصد به زبان این را جاری میکنه و در قلب هم ارادهش را داره و این کار مستحیلی هم نیست. متوجه شده باشین که قسمیه که شخص آن را قسم میخوره، سوگند یاد میکنه و در این سوگند خود برای کاری که در آینده اتفاق میفته قسم میخوره، به زبان تکرار میکنه، این قسم به زبان میخوره و در قلب هم ارادهش و قصدش را داره و این کار و این فعلی که بر او قسم خورده کار مستحیلی هم نیست. این نوع قسم منعقده هست که انسان برای کار آینده قسم میخوره. مثلا تا صورت مسئله واضح تر بشه، مثلا شخص قسم میخوره که به خدا قسم من دیگه فلان کار را انجام نمیدم، حالا هر کاری که باشه. یا قسم میخوره که به خدا قسم من فلان کار را انجام میدهم. حالا این شخص قسم خود را میشکنه بر آنچه که قسم خورده که من این کار را انجام نمیدم، انجام داده. یا گفته این کار را انجام نمیدهم، انجام داده، برخلافش شده. اینها صورتهایی داره. اگر این چیزی که این شخص قسم خورده مثلا بر ترک یک کار خوب بوده، مثلا قسم یاد کرده که من دیگه به خانه پدر و مادرم نمیرم، یا قسم یاد کرده که دیگه به خانه کاکای خود نمیروم، خانه عموی خود نمیروم، یا قسم خورده که به خانه عمه خود نمیروم، به خانه خاله خود نمیروم. چون اینها ترک یک کار نیک هست، بر این شخص لازمه که قسم خود را بشکنه. اما اگر شخص قسم میخوره بر ترک یک کار حرام، قسم میخوره که دیگه من بی‌نمازی نمیکنم، قسم میخوره که دیگه من انسان میشم که دیگه موسیقی گوش نمیکنم، قسم میخوره که دیگه من ریش خود را نمیتراشم. چون بر ترک یک کار حرام قسم خورده، باید به سر قسم خود بمانه. واحفظوا ایمانکم، الله سبحانه و تعالی میگه قسم های خود را حفظ کنید. اگر بر ترک یک حرام شخص قسم میخوره، حتی به ترک یک کار که اولا نیست انسان قسم میخوره، باید به قسم خود ایستاد بشه، قسم خود را نشکنه، دوباره مراجعه نکنه با آن کار. حالا شخصی قسم خورده با کاری که مثلا شخص میایه قسم میخوره که به خدا قسم دیگه نماز نمیخوانم، اتفاق افتاده،
شخصی آمده گفته به خدا قسم دیگه به مسجد نمیروم. چرا مسجد نمیایی؟ میگه من قسم خوردم. ماشاءالله ماشاءالله بر این قسم خوردن تو. عجب قسمی خوردی که دیگه مسجد نمیایی؟ عجیبه. بله ما دیدیم افرادی را دیدیم که قسم خورده که دیگه به مسجد نمیام. چرا مسجد نمیایی؟ به قسم خود ایستاده. عجیبه. به قسم خود ایستاده برای چی؟ برای انجام کار حرامی. این کار حرام انجام میده، میگه من به قسم خود ایستاد هستم. مثل که فردی عجیبه، این به هر حال به شکل یک جوک میشه گفت که شخص شراب میخورده با دست چپ. یک کسی دیگه رفته، البته این حقیقت هم داره، شخص شراب میخورده با دست چپ. شخصی رفته گفته با دست راست بخور که این مکروهه، تو چرا با دست چپ میخوری و مینوشی؟ عجیبه، این کار حرام انجام میده، تو رفتی برای او میگی که این مکروهه، با دست چپ ننوش، با دست راست بنوش. این شخص هم مسجد ترک کرده. چرا مسجد ترک کردی؟ چرا نماز نمیخوانی؟ میگه من قسم خوردم که نماز دیگه نخوانم، قسم خوردم که دیگه من به مسجد نرم. عجب، ماشاءالله. در این مورد رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که من حلف علی یمین، اگر کسی قسم یاد میکنه، فرعا غیرها خیرا منها، میبینه که او چیزی که قسم خورده که او کار انجام نده، اگر انجام بده بهتره و لازمه که این کار انجام بده. مثلا ترک مسجد کرده، مثلا صله رحم قطع کرده، گفته قسم خورده من دیگه به خانه پدر و مادرم نمیرم، سر قسم هم ایستاده، قسم خورده که دیگه من به خانه اقوام و خویشاوندان خود نمیرم. چه کار بکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند فلیکفر عن یمینه ولیفعل. پیامبر دستور میدن، امر میکنن ای مسلمان بیدار باش، تویی که قسم خوردی که این کار خیر را دیگه انجام ندی، گوش کن که رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میگن. میگن فلیکفر عن یمینه، به ازای این قسمی که خورده کفاره بده. کفارش چیست؟ بعداً بیان میکنیم. ولیفعل، این کار را انجام بده. از این کاری که این گفته که من انجام نمیده هم گناه هست برای او که انجام نده، این کار را انجام بده. ولی در مقابل چون قسم را شکستانده، چون به نام پروردگار سبحانه و تعالی نو به احترامی شده، جبرانش در این است که باید کفاره بده. هم باید این کار را انجام بده و هم باید کفاره بده تا بر آینده برایش درسی باشه که دیگه همچون قسم های بیجای نخوره، همچون قسم هایی که به ضرر دین و دنیاش است نخوره. این حدیث را امام مسلم رحمه الله در کتاب صحیح خود روایت کردن، حدیث شماره 1650. حدیث دیگری که رسول الله صلی الله علیه و سلم برای عبدالرحمن ابن سمره پیامبر علیه السلام میفرمایند و اذا حلفت علی یمین، اگر بر قسمی، حالا قسم خوردی، بر سوگند قسم خوردی، فرأیت غیرها خیرا منها، و متوجه شدی که کاری که تو قسم خوردی بر ترک اون کاری که تو قسم خوردی، اون کار برای تو گناه است و انجام او برای تو بهتر است که باید اون کار را انجام بدهی. مثل که گفتیم صله رحم و اعمال دیگری که خیر است، انسان قسم میخوره که این کار انجام ندم، باید اون کار انجام بده. پیامبر میفرمایند که فکفر عن یمینک، از این قسمی که خوردی کفاره بدی، وقت الذی هو خیر، و او کاری که بهتر است اون کار انجام بدی. بر ترک انجام کار نیک شخصی آمده قسم خورده، چیکار بکنه؟ پیامبر علیه السلام میفرمایند کفاره بده و این کار نیک را نیز انجام بده. این حدیث در صحیح بخاری و در صحیح مسلم در هر دو تا آمده. در صحیح بخاری حدیث شماره 6622 و در صحیح مسلم حدیث شماره 1652. این در مورد کفارش هست که شخص قسم را شکستاند باید کفاره بده. اجازه بدین که یک بدعتی که در بعضی از مناطق وجود داره درباره شکستاندن قسم یا کفاره قسم بیان بکنم. چون در بعضی از مناطق متاسفانه که کمتر به سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم عمل میشه
و توجه کمتری به سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست، افرادی هستند وقتی قسم میخورند، وقتی میخوان قسم خود را بشکنن یا او کار انجام میدن، بعدا قسم خود را میخوان قسم خود را شکستانده میخواهند که حالا کفاره بدن. کفارهشان چیست؟ به نام سرسایه قسم میگن، سایه قسم. میگن سایه قسم باید شکستانده بشه، نمیگن کفاره قسم، میگن سایه قسم. بعد میگیرن این شخصی که قسم خورده ای را مینشانند. خودم با چشم سرم دیدم، از کسی نقل قول نمی کنم، دیدم با چشم سرم. یک تکه نمک، حالا این نمک های نرم نه، تکه نمک دیده باشین در بعض از مناطق وجود داره. تکه نمک را میارن بالای سر این فرد، 2 نفر استاد میشن، یک تکه را میگیرن بالای سر این نفر سومی یا نفر دومی که یک طرف این تکه را داره، این تکه نمک را میگیره با سنگ میزنه بالای تکه نمک میشکنه. نمک که شکست میگن حالا دیگه قسمتو شکست، حالا میتونی هر کاری انجام بدی، مشکلی نیست، برای تو گناهی نیست. ولی قرآن عظیم الشان چیزی دیگری میگه. این یک بدعته، یک خرافه که نمیدانیم از کجا سرایت کرده در میان بعضی از جوامع. ممکن در میان بعضی یهودی ها و نصرانی ها، بنده تحقیق نکردم در این مورد که این از کجا سرمنشأ میگیره و انشاءالله دنبالش خواهم رفت که اصل این موضوع پیدا بشه که از کجا این سرمنشأ میگیره. چون بعضی از این بدعات که در میان مردم جا گرفته بر اساس شنیده ها و بر اساس گفتار اتفاق افتاده. مثلا با عنوان مثال یک داستان رو بیان میکنن، میگن که یه خانومی وقتی نان میپخت، حالا در بعضی از مناطق هنوز هم وجود داره که در خانه ها نان میپزند، شاید در شهرها حالا کمتر شده، ولی در مناطقی که بیرون از شهرهاست این کار هنوز هم وجود داره. حتی در داخل شهرها هم بعضی از خانه ها هستن که نان را در داخل خانم خانه میپزه. بعد این خانم خانه نان را میپزه، همیشه که نانها را میپزه میخواد داخل ظرفی بکنه که در آن نانها هست، سر نان را میشکنه داخل ظرف میکنه، داخل همان ظرفی که مخصوص نان هاست. کسی از این پرسان میکنه چرا این کار انجام میدی؟ میگه این کار ثواب داره، یا میگه که اگر این کار انجام ندم آمد نامد داره، خوب نیست، کار خوبی نیست که این کار انجام ندم. بعد از این پرسان میکنه که چرا این کار را تو از کجا یاد گرفتی؟ میگه مادر من همچون چیزی برای من گفته. مادرش زنده است، میرن از مادرش پرسان میکنن تو چرا این کار انجام میدی؟ میگه از مادر خود دیدم. خب میرن پیش مادر این هم زنده است، پرسان میکنن که چرا این کار انجام میدی؟ میگه که در قدیم ها، در وقتی که ما کمتر به همچون ظرف هایی که امروز هست وجود داره، این ظرف ها وجود نداشت. یک ظرف کوتاهی داشتیم، ظرف بسیار خوردی بود، کوچکی بود، نان داخل ای کاملا نان به صورت مستقیم داخل ای جای نمی گرفت، مجبور بودیم سر نان بشکنیم بگذاریم داخل. حالا این کار سرایت کرده به دخترش، از دخترش به نواسهش حالا انجام میده، میگه آمد نامد نداره، کار خوبی نیست، نباید من این کار انجام بدم که نان سالم بگذارم اگرچه ظرفش بزرگ است. اکثر این کارها سرمنشأ آن از افکار است، از کارهایی که دیگران انجام دادن بدون اینکه دلیلی وجود داشته باشه. حالا این سرسایه قسم هم یا کفاره قسمی که بعضی از مردم از پیش خود ساختن در بعضی از مناطق که نمک را بالای سر این شخص بشکنانند، این دلیل شرعی ندارد، بلکه قرآن عظیم الشان خلاف این را بیان می کند. قرآن عظیم الشان به عنوان کتابی که دستور است، کتابی که قانون هست، احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما قانونه، برای ما کفاره واقعی را بیان میکنه که شما چگونه وقتی قسم را شکستاندید، وقتی قسم شما شکستانده شد یا عزم و قصد کردید بر اینکه قسم خود را بشکنید، چگونه کفاره بدهید تا جبرانش شود، که ان شاء الله بعد از میان برنامه کفاره را به صورت کوتاه به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی بیان خواهم کرد. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. و بگو حق آمد و باطل نابود شد، بیگمان باطل نابود شدنی است.
وصال حق، اسلام ناب به دور از خرافات. با عرض سلام مجدد به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی. بله، در خدمت شما هستم از ادامه برنامه راهنمود سنت. در مورد سوگند منعقده بعد از مطالب را بیان کردیم و به اینجا رسیده بودیم که کفاره این سوگند از نظر قرآن چیست. قرآن عظیم الشأن به صورت مفصل این موضوع را بیان کرده. در سوره مبارکه مائده آیت 89 الله سبحانه و تعالی می فرماید: لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارته اطعام 10 مساکین. الله متعال می فرماید الله متعال شما را با قسمهای لغوتان مؤاخذه نمی کنه، بلکه قسمهایی که شما با آن عزم دارید و قصد کرده اید الله متعال شما را با آنها مؤاخذه می کنه و کفارش اینه که شما 10 مسکین را طعام بدهید. اولین کفاره این است که 10 مسکین را شما طعام بدهید. از طعام اوسط الله متعال می فرماید 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم، آنچه که شما اهل و خانواده خود را از آن غذا می دهید. یعنی غذای متوسط، نه غذای خیلی پایین باشه نه غذای خیلی هم بالا. حالا اگر بالا داد خیلی خوبه، ولی اگر نداد غذای متوسط باید حداقل بده، غذای خیلی پایین و پس افتاده نباشه. علما در این مورد که این به هر حال این غذای متوسط برای 10 مسکین چگونه طعامی هست اختلاف نظر دارن. به هر حال قول صحیح همین است که میفرمایند هر جامعه و هر کشور و هر منطقه بنا به عرفش غذای متوسط آنها چیست، از همان غذا برای آنها بدهند، مقدار معینی در این مورد تعیین نمی کنند. خب به هر حال 10 مسکین باید طعام بده. این مرحله اولش. وقتی قسم را میشکنه باید این کار را انجام بده. شاید بعضی ها این رو خبر ندارن، قسم خوردن، سالها قسم خوردن، اصلا این موضوعات رو نفهمیدن. بنده برخورد کردم با افرادی که وقتی مسائل کفاره قسم را به اونها گفتم خیلی به تعجب کرده که آیا همچون چیزی هست؟ بله، همچون چیزی هست، وجود داره، در قرآن عظیم الشأن وجود داره. او کسوتهم، الله سبحانه و تعالی میگه یا این که 10 مسکین را بپوشانه، با لباس آنها را بپوشانه. این مرحله دومش است. مرحله سوم اینه که الله سبحانه و تعالی میفرماید او تحریر رقبه، یا این که این شخص برده را آزاد بکنه. در این زمان برده یا غلام یا کنیز وجود نداره. علما در این مورد که این برده مسلمان باشه یا غیر مسلمان در این مورد اختلاف نظر دارن. عده این فتحریر رقبه که در اینجا مؤمنه تحریر رقبه که در اینجا مؤمنه در آن نیامده، میگن که مؤمنه هم در اینجا هست و در این آیه مبارکه میگن که به صورت مطلق آمده، به صورت مطلق آمده، مؤمنه را مقید نکرده، که این بحث علمی هست که برای برادرایی که خواسته باشن بیشتر در این مورد معلومات پیدا بکنن فقط اشاره کوتاه میکنم. میگویند که در اینجا این به صورت مطلق آمده، اما در آیه زهار، در کفاره زهار و کفاره قتل به صورت مقید آمده. خداوند گفته فتحریر رقبه مؤمنه. پس بناهن میگن که ما این مطلق را حمل میکنیم بر مقیدی که در آیات زهار، در کفاره زهار و کفاره قتل آمده. بناهن نتیجه بر این میگیریم که در اینجا هم درسته که به صورت مطلق آمده، چون حمل بر مقید دیگر میشه. بناهن در اینجا هم همان برده مؤمنه هست، یعنی باید غلام مؤمن باشد، مسلمان باشد. اما در مذهب احناف و نظر امام ابو حنیفه رحمه الله این است که لازم نیست که برده مؤمنه باشد، برده مؤمن باشد، مسلمان باشد، لازم نیست بر این. اگر بود خوب، نبود اشکال نداره، چون در این آیه به صورت مطلق آمده و مطلق ما در حالت اطلاق نگه می‌داریم، آن را مقید نمی کنیم به چیزی که در آیات دیگه بوده. و اکثر علمای حدیث هم همین قول امام ابو حنیفه رحمه الله و مذهب احناف را میپذیرند، بیشتر ترجیح میدهند و میگن اشکال نداره، غلام چی مؤمن باشه چی نباشه اشکال نداره، در هر دو صورت صحیح است. پس بناهن مرحله اول اطعام 10 مسکین، طعام دادن 10 مسکین، طعام اوسط، و همچنین پوشیدن 10 مسکین و همچنین آزاد کردن برده، آزاد کردن غلام.
مرحله سوم این است که شخص 3 روز روزه بگیره، همچنان که الله سبحانه و تعالی میگه فمن لم یجد، اگر اینها را نیافت. اینجا را توجه کنید که بعد از این که این مسائل برایش وجود نیامد، یعنی نداشت که 10 مسکین طعام بده، برایش این زمینه طعام دادن 10 مسکین برایش مهیا نبود، زمینه پوشاندن 10 مسکین برایش مهیا نبود، زمینه آزاد کردن غلام برایش مهیا نبود. در این صورت راه سوم این است که 3 روز روزه بگیره. الله متعال میفرماید فمن لم یجد فصیام 3 ایام. میفرماید که کسی که اینها را نیافت، کسی که به اینها دسترسی نداشت، پس 3 روز روزه بگیره. در ادامه میفرماید ذالک کفاره ایمانکم، این کفاره قسم های شماست. اذا حلفتم واحفظوا ایمانکم، قسم های خود را حفظ کنید، متوجه قسم های خود باشید، متوجه سوگند های خود باشید، بی توجه به نام پروردگار سبحانه و تعالی نباشید که هر طور دلتان خواست به هر حال از آن بگذرید و نام پروردگار سبحانه و تعالی را یاد کنید. اما در این مورد که روزه گرفتن 3 روز به صورت پی در پی هست یا میشه گفت که به صورت فاصله هست، اشکالی ندارد که میشود گفت به صورت فاصله گرفت. در این مورد هم علما اختلاف نظر دارند، بعضی میگن که 3 روزه به صورت پی در پی باید بگیره و بعضی دیگر میگن نه، شخص مخیره، میتونه که 3 روز پی در پی نگیره، 1 روز مثلا در اول هفته بگیره، در وسط هفته باز روز دیگر بگیره، در اخیر هفته روز دیگر بگیره، یا در 1 ماه بگیره، در ماه دیگه بگیره، به هر ترتیب. یعنی مخیر شخص، یعنی برگردن او لازم نیست که این شخص بیایه 3 روز را پی در پی به دنبال هم بگیره، چون در اینجا مسئله پی در پی نیامده. بنابراین علمای میفرمایند که در اینجا پی در پی لازم نیست. این خلاصه بود از احکامی که در مورد کفاره بود. اگرچه بنده بسیار اختصار کردم و نخواستم که به مسائل فقهی و اختلافی که علما در این مورد دارن داخل بشم، فقط آیات قرآن کریم را به صورت کوتاه و فشرده به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی آیه 89 سوره مبارکه مائده را در حکم قسم منعقده، قسمی که قصدی خورده میشه و بعد شکستانده میشه و در بعضی از موارد گفتیم باید شکستانده بشه، در بعضی از موارد باید اون را نگه بداره، نشکنانه. حالا به هر صورت این خلاصه و این احکام کوتاهی بود که بنده به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی بیان کردم. با این که کفاره قسم را به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی عرض کردم، بحث سوگند را در اینجا میبندیم. ان شاء الله در برنامه دیگر با بحث جدید و با موضوع جدید در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی قرار خواهم گرفت. تا برنامه دیگر همه شما را به الله پاک بی همتا میسپارم. الله سبحانه و تعالی یار و مددگار همه ما و شما باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.